حالا که بخش عمده مردم ما در شهرهای بزرگ گرفتار در خونه‌های سیمانی، فرصت این که بچه‌هاشون به محیط‌های طبیعی ببرن ندارن، آیا تجربه طبیعت رو چطوری میشه برای اونها فراهم کرد؟ چرا که امروز محله جای خطرناکیه، فضاهای طبیعی از شهر دور شدن، رفت و آمد به اونها برای خانواده سخته و ممکنه توان مالیشون هم حتی اجازه این کار نده. اونها فرصت این که بخوان هر روز بچه‌شون رو به راههای دور ببرن به یک محیط طبیعی نداشته باشن. باید در شهر چه کرد؟ چطوری میتونیم تجربه طبیعت رو در شهر برای بچه‌ها فراهم کنیم؟ چرا که از نظر من تجربه طبیعت مهمتر از مدرسه طبیعته. پدر مادرها گاهی بچه‌هاشون رو خودشون یا در قالب تورهای گردشگری به محیط‌های طبیعی میبرن، چه کودک رو چه نوجوان رو. ولی در این گردش‌ها اگر قرار کودک و نوجوان یک برداشت درستی از طبیعت بکنه، باید در نظر داشت که این برنامه با اون چیزی که برای بزرگسالان پیش میره باید بالکل متفاوت باشه. یعنی برنامه‌ای که برای کودکان هست هرگز نباید جنبه آموزشی داشته باشه، نباید جنبه توضیحی داشته باشه. تور لیدر باید برای اونها تسهیلگر باشه. ما در سفرهای آقای کرم که قبل از تأسیس مدارس طبیعت شروع شده بود، کاری که میکردیم این که خانواده ها رو با بچه هاشون ببریم به یک محیط بیرون، به یک محیط جذاب. در اونجا از خانواده بخوایم که از بچه ها فاصله بگیرن، چرا که بچه ها در حضور خانواده رفتارشون متفاوت از وقتی است که خانواده نباشن. و بعد تسهیلگرا بچه ها رو راهنمایی میکردن در محیط طبیعی و اجازه میدادن که اینا هر کاری که دلشون میخواد بکنن. اون کاری که اونا میکردن صرفا یک نوع تسهیلگری بود. مثلا فرض کنید که من یه دفعه یه تخت سنگی رو بلند میکردم و ببینم که اون زیر چی هست. حالا 4 تا بچه هم دور من جمع میشدن و بعد خودشون چیزایی رو پیدا میکردن، اون گروه دیگه یه تخت سنگ دیگر رو بلند میکردن. یا به یه مزرعه میرسیدیم و در اون مزرعه من میگشتم ببینم گوجه‌ای، بادمجونی، خیاری، چیزی پیدا میشه، یه دونه بکنم، شروع کنم به خوردن. و بعد بقیه هم دلشون می‌خواست که یه همچین کاری بکنن و آرام آرام با این شیوه تسهیلگری اونا رو به سمت محیط‌های طبیعی میکشوندیم. یا میوه‌هایی رو که به ظاهر خوراکی نیستن اما عملاً خوراکی هن. مثلا فرض کنین که زرشک وحشی، مثلا فرض کنین که میوه رز وحشی رو که رسیده است، اینا خوراکیه. من یه دونه رو تو دهنم میذاشتم و بعد اینا میگفتن این چیه و میخواید امتحان کنی تو هم بخور. و بعد یه دفعه یک شوری تو این بچه ها میافتاد که همه میخوان این رو بخورن و امتحان کنن. یا سنگی پرتاب کنیم توی آب و این سنگ لپر بزنه تو آب چندین بار بره و تجربه های بسیاری از این دست که میشه کرد. و در جریان اینها بچه ها تا غروب مشغول بودن و بسیار شوق داشتن که هفته بعد دوباره این کار رو بکنن. در واقع این اون چیزیست که ما اسمش میذاریم تجربه طبیعت. اون رفت اونجا دیدی؟ چطوری؟ اینا چیه؟ نه اینا گوجه فرنگیه، اینا قرمزشه. چیه؟ آفرین. اینم یک کدو. بکن ببر. بده پیش تو کدوها نگه دارم. چی ندارم؟ سنگو اینجوری آروم بردارین و زیرش نگاه کنین. بعدم دوباره که وقتی دیدینش چیکار میکنین؟ میزنین سرش. سنگو یواش میذارین سر جاش که حیوان اون زیر چی نشه؟ نمیره. ها له نشه. آره. این فضاهای نزدیک به شهر، این فضاهای درون شهر، این زمینهای متروکی که ممکنه این ور اونور در داخل شهر باشه، اگرچه که اینا کیفیت یک فضای بکر طبیعی رو ندارن، ولی از نظر تجربه طبیعت برای کودکان به مراتب از فضاهای طبیعی وحش بهتر هستن. چرا که اولا اینا در دسترسن، دوم این که اینها درش میشه دخل تصرف کرد. در محیطای وحش امکان دخل تصرف نیست، قانون اجازه این کار رو نمیده.
و سوم این که بچه‌های کوچک تا سن 8-9 سالگی نیاز به فضاهای بزرگ و کاملا دست نخورده ندارن، بلکه همین فضاهای دم دستی که درش سبزه‌ای باشه، گلی باشه، درخت کهنسالی باشه، چاله آب باشه، همین ها هم برای که اونا تجربه طبیعت بکنن کفایت میکنه و قابل دسترس بودنشون امتیاز بزرگیه که اونها رو برای بچه ها مهیا میکنه. میشه تو خونه رو جایی سبزتر و جذابتری کرد، با گل و گیاه، با یه پرنده، با یه حشره که بچه دوست داره، با کرم ابریشمی که خودش پرورش میده، داشتن یه حیوانی مثل نمیدونم یه همستر یا یه گربه یا هر چیز دیگری، شرایط رو برای اینکه او یک تعامل بیشتری با گل و گیاه حیوان داشته باشه فراهم کرد. میشه با مردم محل تعامل کرد و یک کوچه رو امن کرد و اجازه داد که بچه‌ها بیان تو کوچه بازی کنن. یکی به نوبت سر کوچه رو نگه داره که ماشین تهدید نکنه بچه‌ها رو و اجازه بدین که بچه‌ها بازی کنن. در محله تختی این کار رو اهالی محل کردن، یعنی یک بخشی از محله رو مناسب کردن برای بازی بچه‌ها و مادرها میان به نوبت میشینن، مراقبت میکنن تا بچه‌ها بتونن از یک چنین فضایی استفاده کنن. در هر صورت مدل‌های بسیار متنوعی داره. در شهرهای دیگر هم من نمونه‌های ازش سراغ دارم. مثلا در مشهد سراغ دارم که 10-12 مادر خودشون آمدن داوطلب شدن که ما حاضریم پول رو هم بذاریم و یک باغی بخریم و این باغ رو تبدیل به یک مدرسه طبیعت کنیم و الان اون محل رو خریدن و مشغول تجهیزش هستن. 1-2 تا از والدین آمدن کارگاه‌های تسهیلگری رو گذروندن و به عنوان تسهیلگر این مجموعه ها که اسمش رو هم خودشون خانه گذاشتن کار میکنن. یک مدل دیگریش که همین الان در بعضی جا از جمله در تهران در حال اجراست اینه که یه خانه بزرگ رو تبدیل بکنیم به یک مدرسه کوچک طبیعت برای بچه‌های فامیل یا برای بچه‌های محل. اینجا رو تبدیل میکنن به یه جایی که گل و گیاه مرتب و منظم نداشته باشه، علف وحشی درش برویه، اون چیزی که به اسم علف هرز میگن که برای ما خیلی عزیزتر از گل و گیاه منظمه. توش یه برکه آب داشته باشه، یه تپه شن داشته باشه، بتونه 4 تا بازی تنابی داشته باشه، بتونه 4 تا حیوان داشته باشه و بچه‌های فامیل یا بچه‌های محل بتونن بیان در اونجا، والدینشون، مادراشون، پدراشون تسهیلگری کنن از بچه‌ها بدونی که به اونا امر و نهی کنن و اجازه بدن که بچه‌ها در این فضا بازی کنن. توی چند تا از این مجتمع‌های مسکونی حیات مشترک رو با ساکنین صحبت کردن و هر کدوم از ساکنین یه چیزی برای تجهیز اونجا آوردن، یه کمک مالی برای تجهیزش کردن. حتی تونستن بعضیاشون یه تسهیلگر استخدام کنن که بیاد اونجا و بتونه فضا رو برای بچه‌ها مرتب کنه و اجازه بده که بچه‌ها در یک چنین فضاهایی بازی کنن. بسیاری از مجتمع‌های مسکونی فضاهای عمومیشون عملاً یک فضای مرده است که هیچ کس دسترسی به اون نداره. این فضاها همه میتونه تبدیل به فضاهای جذابی از این دست که گفتم بشه و بتونن بچه‌ها ازش استفاده کنن. میبینین که اون چیزی که کمه یک نگاه درست به فضا و یک نگاه درست به نیازهای کودکه. اگر ما این دو رو داشته باشیم بعد بسیاری از چیزها رو حتی در داخل شهر هم میتونیم تأمین کنیم. ما مدرسه سیار طبیعت در تهران داریم که الان 3 ساله که در جمشیدیه مشغول کاره و خانواده‌های زیادی از یک چنین فضایی بهره بردن. روزها اینا میان بساطشون رو پهن میکنن، حیواناشون رو میارن، بازی‌های تنابیشون رو مستقر میکنن و خانواده‌ها میان اونجا. پدر مادرها گاهی یک گوشه میشینن با هم درباره نیازهای مشترک بچه‌هاشون صحبت میکنن، گاهی یک کتابی در ارتباط با این موضوع میخونن و دربارش بحث میکنن، گاهی میان در کمک به تسهیلگران مشارکت میکنن و برنامه‌های سفر مشترک میذارن به مناطق مختلف ایران و بسیاری کارهای دیگری که
من همه رو الان نمیتونم اینجا در این فاصله کوتاه لیست کنم، ولی به شکل‌های مختلف میتونن کمک بکنن به این که تجربه طبیعت رو به یک شکلی برای بچه‌ها فراهم کنن. یکی دیگه از کارهایی که میتونیم بکنیم اینه که اگر ما مدرسه رو نمیتونیم متحول کنیم، حداقل یک ریز از طبیعت رو به درون مدرسه ببریم تا زمانی که به اندازه کافی تغییر نگرش در نظام مدرسه ایجاد کنیم که مدرسه از این وضعیت فلاکتبار بیرون بیاد. یه برشی از کیک طبیعت رو میتونیم ببریم اونجا. من میتونم یه 4 تا کرم، یه خرچنگ، یکی 2 تا پرنده، یه مارمولک یا یه مار بی خطر، یه آکواریومی از ماهی بردارم برم توی یک کلاس از معلم و از مدرسه بخوام که در این 1 ساعت در امور بچه ها مداخله‌ای نداشته باشین و اجازه بدین که اینها اون کاری رو که ما دلمون میخواد و خودشون شوق دارن انجام بشن. بتونیم اونها رو لمس طبیعت رو درشون تسهیل کنیم. یعنی مثلا فرض کن شما یه خرچنگ رو به کلاس میبرین و همه بچه ها از خرچنگ میترسن، چرا که تا به حال اونو ندیدن. یه بچه پیدا میکنین تو کل کلاس که این حاضره که دست به خرچنگ بزنه. وقتی شروع میکنه به دست زدن و بقیه بچه ها میبینن که هیچ خطری نداره، بعدی و بعدی و بعدی تسهیل میشن. و من کار رو تا به اونجایی بردم که اینا خرچنگ رو صورتشون بذارن، رو تنشون بذارن، رو دستشون بگیرن، کرم رو در دست بگیرن، سوسک رو در دست بگیرن. همه این کارا رو کردن. یعنی میشه که اینها رو به کلاس برد، اجازه داد که بچه ها لمس بکنن اینها رو. اگر که مدرسه، اگر که معلم در این کار همکاری کنن و اجازه بدن که چنین چیزی صورت بگیره. در آخر این بحث اجازه بدین که از یه تجربه تو یکی از این کلاس ها که معلم و مدرسه مداخله میکنن برای شما بگم. تو یک کلاسی رفته بودم و از معلم خواستم که در این 1 ساعت به کار بچه ها کار نداشته باشه. چنان هیجانی کلاس رو گرفته بود که انگار سقف کلاس میخواستم بکنن. چندین بار مدیر مدرسه آمد گفت که اینجا چه خبره، اگه ممکنه یه خورده بچه ها رو ساکت تر کنین. وسط این قوقایی که بچه ها کرم و سوسک و پروانه و مارمولک دستشون میگیرن و دارن بازی میکنن و بلند شدن کلاس رو به هم ریختن و همه کار میکنن، یه دفعه معلمشون گفت که بشینین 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 و یک مشت کاغذ در آورد بین بچه ها تقسیم کرد، گفت که حالا این چیزایی که فلانی گفت اینا رو بنویسین. گفتم آقا دستم به دامنت، اجازه بدی این 1 ساعت رو همونطور که قول داده بودی ما کارمون رو بکنیم، دخالت نکنیم. دوباره عقب کشید، دوباره ما شروع کردیم به کار کردن تا یه جای جلو رفتیم. یه دفعه رفت پشت تریبون گفت بچه‌ها ببینین بر اساس اون چیزی که فلانی گفت الان میتونیم بگیم که موجودات بر 2 دسته اند، جاندار بی جان.